دوستو السلام علیکم. ما آقا کاظم اور یوٹیوب چینل کاظم ولاگ شما رو خوش آمدید میگم. اور حالی ما شما را یک ویدیو برای شما جوردم که از روی طاهرخان بنگله طاهرخان کسا از چوک جوجو سیده اور تا آخری چوک جوجو کسا که راه مورا اونجی که شما ما نشون میدم. امیده که ویدیو خوش شما مایا جور باشید. دوستا اینی بالنا طرف چوک جوجو رایی هستیم و هتل جوجو هم کسا مشهور شد. یک گانا هم دا بود، پاکستانی فیلم بود که منیزو یک ایرانی هیرو بود، رضا فاضلی نامشی بود. اور یک گانا ای تر بود که جو ایک اڑن کٹولا آئے گا میری لال پری کو لائے گا، نہ جان نہ پہچان ہے کیا نام بتاؤں اس کا کہ ایے یو و اینی گانا بود جوجو بود منیزو نامشی دیگه بله ازی نفر از ریزمو که جوجو نام شنده شده بود. ما مفهمم که از چیزه امزو گانه است که چوک جوجو حالی مشهور شده، این آدم جوجو مشهور شد اور حال خدا بیامرزه در دنیا نیه. اینی چوک جوجو دوسته. اور اینی والنا روڈ طرف چوک جوجو بالنا روڈ است دوستایی. اور در اینجی کستا یک کونا کان کویلا والا ٹھیکیدار دوست از ما نایب هم همینجی است. خانه شی خودشی خواهدی یاد شی بخیر در استرالیا است دیگه. خانه نایب هم همینجی است. دیگه کان کویلا یک وقتا ٹھیکیداری میکرد اور ما دکان سامان کان کویلا داشتم دمچ دیگه. خوب دوست بود دیگه. هر جایی که هست دیگه خوش باشه. هر دوستا که در بار ملکه هست جور و خوش باشن. دعاگو هستم برای تمام. کھڈا اور جمپا هم هست دوستا، چونکه بله موترسایکل ششتم اور هم شور مخترا دیگه درگذر کنیم. از اینجا دوستا ما شما را نشون میدم تا نصف راه خالق آباد را مبرم. از خالق آباد که هستم از ما برموشم طرفی گلشن حسن. اونور مختصر چیزا را ما شما نشون میدم دوستا. اینیم میدانی طرف راه خالق آباد. شاید ویڈیو کم دور دراز شونه. یعنی دوستا رای خالق آباد یعنی رای خالق آباد دوستا. از اینجا دوستا موکیل گوشی طرفی گلشن حسن. این دوستا روی که سر روڈی بایپاس ہے. این دوستا این طرفی برمه ودود بود اور طرف علی ٹاؤن رسیدیم
یه دای علی ٹاؤن دوستان خودی علی ٹاؤن ایمنی است اور اینال موکل بوشی طرفی گلشن حسن از پیشنا چوک طرفی گلشن حسن موکل بوشی گلشن حسن هم میشو بیدوم یعنی رای گلشن حسن دوستان از طرفی علی ٹاؤن مامادم شقاز اینجم آبادی دکانه مکانه زیاد جور شده یعنی نو دکانه اینیم گلشن حسن اینیم دکانی جمالی اینیم پراپرٹی عنایت اور ویڈیو رم دب چوک کیستا نا چوکی سرخاگا کیستا اینڈ منم امید منم کی ویڈیو خوش ممدا باشا جور باشین سلامت باشین دار کنجی دنیا کی هستین دوستان دعای ما کد شما است سپورت شما کد از ما باید باشه دعای ما کد شما است